ولی در برابر استادان محترم خویش این سوال را باید گذاشت. خدای نخواسته اگر صباح و فردا اینجا یک حکومت فاندامنتالیست اکستریمیست ضد تنوع و پیشرفت به وجود بیاید، در اونجا سوال از موجودیت و عدم موجودیت پوهنتون مطرح بحث است. تمام قانون‌های علمی و تنوع مطرح بحث است. استاد، دانشمند، طبیب، دکتر را بگذاریم که خانم فقط آن حق نخواهد داشته باشد، نه در تحصیل، نه در مکتب، نه در پوهنتون، نه در خانه، نه در بازار، نه در مارکت، نه در تجارت خانه، نه در فابریک. اینجا سوال اساسی است که باید در برابر استادان گذاشت که از کدام خط باید دفاع صورت بپذیره. تمام تلاش بریزی که حداقل چیزی باقی مانده ای را حفظ بکنیم، ای را نجات بدیم، در غیر صورت ای جنگ و ای توطئه ها و ای دسایس ملی، منطقوی و جهانی نه تنها تنوع و ترقی ما را و پیشرفت ما را میخوره، وطن ما را میخوره و تجزیه میکنه. و اینجا هر انسان وطن پرست و وطن دوست، به خصوص کسی که چراغ معرفت و تنوع را در دست دارد، چه احساس مسئولیت در قبال تاریخ وطن و مردم و آینده می کند. سادت سر جفری ها یا بینظیر بوتو یا آقای بوش در امریکا تقاضا می کند که ما حل سیاسی مسئله افغانستان را می خواهیم. خب بارها از حل سیاسی مسئله افغانستان صحبت کردن، کنفرانس ها، روی میز ها، حتی موافقات ژنو را امضا کردن. رئیس یک سند با اعتبار بین المللی، امریکا به مثابه گارانتور و تضمین کننده، پاکستان باعث متعاقد به سند بین المللی، به سازمان ملل متحد، به منشور ملل متحد، به تمام پایه حقوقی چنین اسناد که ارزش بین المللی دارد، نه تنها پشت پا زدن بلکه به امضاهای خیش که در پای از این اسناد با اعتبار بین المللی زده بودند نیز رو زیر پا گذاشتند. نه تنها مداخله قطع نشد که باید قطع میشد، بر اساس سند اولی از این توافقات ژنو تشدید شد و به تجاوز آشکار و مستقیم مبدل گردید و سوال ادغام افغانستان مطرح بحث شد تحت نام کنفدراسیون با پاکستان. سوال بر رسمیت شناختن خط دیورند مطرح بحث شد و سوال حاکمیت ملی، تمامیت ارضی، استقلال وطن مطرح بحث شد. خب میخواین حل سیاسی را، مگر در کنارش سوال مطرح بحث بسازن که حل سیاسی از طریق نبودن حاکمیت و رژیم کنونی مطرح بحث است. حل سیاسی که یک طرف قضیه را شما نفی بکنین با کی انجام میدین؟ چرا این تناقض وجود دارد؟ برای که الوز اوناس این پلانهای خود رو نگشتانده، پلان بلعیدن وطن. خب ما حل سیاسی وطن را میخواهیم، ولی در کنار ازی برای مجاهدین یا مخالفین اپوزیسیون رژیم افغانستان سلام میدهیم که جنگ ادامه بکنه، کشتارها و خونریزی ادامه پیدا بکنه و اونا را تشویق بکنیم که هیچ گونه حل سیاسی را نمیپذیرن و باز بگویم که حل سیاسی را میخواهیم. و برای ازی باز دلارها، باز راکت ها، باز تمام مسائل. خب در چنین حالتی با وجودی که کرسی مال شخصی نجیب الله نیست که اونا خواهش بکنن سر جفری ها موره برای کس دیگری بخشش بده. این کرسی از ملت افغانستان است و ما این ادعا کردیم، حاضر شدیم که در فرصت کوتاه حاضر استیم به طرف انتخابات بریم، بگذاریم مردم افغانستان هر کس را انتخاب بکنن برای مقابل حرمت و احترام. شاید ما را انتخاب بکنن، شاید شما را انتخاب بکنن، شاید اردوی ما را انتخاب نکنه، برای کسی سوم رای بده. و اگر
دوستان ما فیصله میکنن که شما بیایید نظامی را به وجود بیارید. بگذار شما نمیتونید این سوالای ما را پاسخ بدین، اونا میاین برای ما پاسخ بدن. اگر شما فرضی اعتماد دارید ما قبول میکنیم که بیاید گلبدین اینجا رهبری از این دولت را به عهده خود بگیره. این مسائل شما حل و فصل خواهد شد یا این پوهنتون ها و این کانون دانش از معرفت بسته خواهد شد و قفل بزرگ انداخته خواهد شد و در اینجا به طرف یک متد فنتیزم و تعصب گرایی و عقب گرایی قرنها قبل تاریخ افغانستان که تقریبا عقب هم نگه داشته شده از این قدم پس بر ببریش. یکی را باید پاسخ داد، این سوال را باید پاسخ داد و ما توقع ما از استادان محترم همی هست. برای مثلا ما تلاش کردیم که سیاست مصالحه ملی را مطرح بس بسازیم. برای ما برادر افغان مطرح بس از فعلا که یک دفعه ملت پارچه پارچه خود پس دوباره یک جای بسازم. بگذارین اگر دیروز در اون صف جنگیره بیایید این روز با ما یک جای، با ما اگر در این صف جنگیدیم با اونا یک جای قرار بگیریم. باز بعد از بر اساس منافع ملی و وطنی خویش تصمیم میگیریم که مراودات ما، مناسبات ما با کشورها، با همسایه ها، با جهان اسلام، با غرب، با شرق چگونه باید باشه. ولی ملت را از این چنگانگی باید بیرون کشید. آشتی را مطرح بس ساختیم. برای آشتی بهانه هایی بود. اسلام در خطر است. تمام اصول را مراعات کردیم که گویا ایبانیشان برطرف شد. اتحاد شوروی آمده کشور را اشغال کرد. راه پیدا کردیم که اونا به کشور خویش عودت کنند. سوال قدرت و اقتدار از کرسی را تسلیم میکنیم. بیایید کرسی مال مردم افغانستان است که بریم به انتخابات. ولی سوال ای هست که شما این را تسلیم میکنید. ما را با شما مورخین، شما روشنفکران، نسل‌های آینده روشنفکر شما بعد از طی ده‌ها سال و قرن متهم نخواهد ساخت که نجیب الله و یارانی از اونها و امی کسایی که روشنفکران بودن و در پیشاپیش تنور و پیشرفت و ترقی استاد بودن مسئول تمام مبارزات چی شد؟ به دست کی سپرد که ما را اینقدر به عقب بندازن؟ ما محکوم نخواهد شدیم؟ تمامی از این مسائلی که میگین این مسائل را بگذارین، کانونهای از این مسائل از بین نخواهد بره. لذا اگر دایره بزرگ و وسیع و عظیم ما این مسائل را با مسئولانه مطرح بس بسازیم، در جهت عشق با مسلک خویش، با تحصیل، با علم، با قانون فرهنگ، با قانون پوهنتون ها، با مقام استاد بسنجیم. بازم ما فکر میکنم شما برای ما اجازه نخواهد دادیم، برای هیچ کس اجازه، به خود اجازه نخواهد دادیم که رژیم سیاهی بر شما مسلط شود. فناتیک، فاندامنتالیست و اکستریمیست. اجازه میتن استادان منور ما اینجا تمام مبارزه در این جهت هست که ما از این تنوع و پیشرفت دفاع میکنیم و دیگران ما را بحث